भी तो मैं नहीं, ये मेरे हमनवा चाहते हैं दरमियाँ, फिर भी क्यों है दूरियाँ, ये मुझे तो पता। ये इश्क क्यों बेहाल है, उलझा हुआ एक जाल है, हाँ ये जिंदगी। چی شده؟ چرا گرفتی نشستی؟ مگه نمیخوای بخوابی؟ من میخوابم، تو بگیر بخواب. مطمئنم حتما داری به اجنه فکر میکنی شیده، مگه نه؟ چی میگی خالد؟ چرا داری از اجنه حرف میزنی ها؟ منو داری میترسونی. میترسی؟ حالا یه چیزی بهت بگم، اجنه هم همین حال و روزا دارن، اونا هم فقط دارن از تو حرف میزنن. باشه بگیر بخواب، انقدر حرف نزن دیگه. اوه، مثل این که قضیه خیلی جدیه بابا. الله اکبر. این حتما یه اثری داره. حالا میبینی هنوزم به دست فؤاد نبستمش، تا اومدم ببندم فؤاد رفته سر نماز. آقا دلنواز، میبینی من برای همیشه اومدم پیشت. تو؟ آره آقا. پس یعنی اعمال من یه شبه تمام شده؟ نه، من آزاد شدم. میدونی جلو حضرت بیبی کلی گریه کردم، زاری کردم، بهش قول دادم، اونم دلش برام سوخت و منو بخشیدش. داری راست میگی دلنواز؟ ها؟ راست میگی؟ چطور آقا؟ باور نمی کنی نه؟ راست میگم، کاملا راست. شاید حضرت بیبی فهمیده که داره میمیره. شما حتما شنیدی که وقتی آدم مرگش نزدیک میشه خدا به طور فطری دلشو آروم میکنه. برای همینمون منو بخشید. چیه آقا؟ چرا انقدر از هم دور نشستی؟ بیا اینجا دیگه. بیا آقا بیا. یه لحظه بیا دیگه. بیا آقا. بیا اینجا دیگه پیشم آقا.
فؤاد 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 چی شده پسرم؟ چی شده عزیزم؟ فؤاد پسرم پاشو. بچم چی شده؟ چی شده؟ باز کن پسرم. فؤاد پاشو پسرم. فؤاد پاشو پسرم. فؤاد عزیزم چه شده؟ باز کن فؤاد جان. فؤاد چی شده پسرم؟ من کجا؟ پاشو عزیزم پاشو رو تختت بخواب. پاشو آفرین. بیا پاشو بلند شو. آفرین پسرم پاشو. آفرین عزیزم. آفرین پاشو. بیا پسرم. آروم عزیزم. دراز بکش پسرم. بیا. چت شده؟ خواهر خواهر خیلی لجباز شده. هر چقدر اصرار کردم فقط یه قرص خورد. چی داری میگی؟ خیلی کار اشتباهیه. دکتر ناهید خیلی جدی بهم گفت که نباید بین دارهاش وقفه بیفته. چی کار کنم آصف؟ خیلی نگرانم. آصف تو اینجا چی کار میکنی؟ چطور جرأت کردی بیای خونه من؟ از اینجا برو. اومدی خونه منو بخری؟ کی گفته بیای؟ این گفت بیای. گورتو گم کن. از اینجا برو. گم شو. برو گم شو. گورتو گم کن. خواهر خفه شو. فقط اومده بود بهمون کمک کنه. نمیخوام چیزی بشنوم. وایسا ببین چی نمیخوام. میگم. باید بری پیش یه من دکتر نیازی به خوب. کمک اون ندارم. چند بار بهت بگم تو منو گولم زدی. گفته بودم هیچ وقت نبینیش. اون چطوری جرأت کرده پاشو بذاری تو خونه ما؟ وای خواهر، اگه الان اینطوری معلوم نیست بعد رفتن من چه غلطا که نکنی. ساکت شو خواهر، ساکت شو. چقدر تحملت کنم؟ هان؟ چقدر تحملت کنم؟
اون بیچاره فقط اومده بود اینجا کمکمون کنه خواهر. برای چی با اون تفلکی اینطوری رفتار کردی؟ خوب کردم، کار خوبی کردم. اون لیاقت تو نداره، نباید باهاش ازدواج کنی. حقیقت همینه. حقیقت اینه خواهر که تا امروز من هیچ کدوم از منطقهای تو رو نفهمیدم. هرچی دارم تو زندگی میکشم همش به خاطر توه. من نمیخواستم همچین زندگی داشته باشم خواهر. تو نمیخواستی ازدواج کنی، میل خودت بود، ولی حق نداری برای زندگی من تصمیم بگیری خواهر. برای چی نذاشتی ازدواج کنم خواهر؟ میدونی اصلا میدونی خواهر، فقط برای اینکه خودت تنها نشی، فقط برای ترس از تنهایی نذاشتی من ازدواج کنم خواهر. جواب سوالمو بده خواهر. جواب سوالمو بده خواهر. جواب سوالمو بده خواهر. خواهر درو باز کن خواهر. جواب سوالمو بده خواهر. درو باز کن. جواب سوالمو بده خواهر. جواب سوالمو بده. درو باز کن. خواهر درو باز کن. خواهر از صبح داروهاتو نخوردی. درو باز کن دیگه. درو باز کن. منو ببخش خواهر. دیگه همچین اشتباهی نمی کنم. منو ببخش خواهر. درو باز کن. درو باز کن. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. این که قطعیه نمیذارم آبروت بره، ولی آره اینم درسته که نمیذارم با کس دیگه ازدواج بکنین. میخواد خواستگار بیاد، بذار 100 تا بیاد. میخوای نامزد بشی برام مهم نیست، ولی
فقط باید با من ازدواج کنی. فقط با من. بله. شما کی هستین؟ مسیحای تو. ولی تو به مسیحات چی کار داری؟ میخوان غارتت کنن. دلتو دادی به غارتگرا. اینو هیچ وقت از دستت باز نکن. بابا جی، این آخه از کجا اومده؟ هر جا عقلت تموم میشه، از همونجا سفر وجدانت شروع میشه. این نخ از همونجا اومده. بابا جی، وایسی. کجا رفتی فؤاد؟ تو که همش میگفتی من فقط با تو ازدواج میکنم. حالا هر کی میخواد بیاد خواستگاریم. تو کاری به اونا نداری. ولی آخرش فقط عروس خودت میشم. میبینی فؤاد؟ دارم عروس یکی دیگه میشم. تو هم نتونستی هیچ کاری بکنی. هیچ کی نتونست کاری بکنه. تو سرنوشتم قرار بوده اینطوری بشه. کارن از امروز برای یکی دیگه میشه فؤاد. قرار زندگی داشته باشه که همه فصلاش پاییزن. کارن نمیری آره عشق حنا بزنی دختر؟ مامان میدونید صدنا خیلی خوشگل حنا میزنه. صداش کردم بیاد حنا بذاره. نگران نباشید. دخترم آخه برای چی ناراحتی؟ منم که باید ناراحت باشم. برای چی نباید ناراحت باشم؟ دارم شما رو ول میکنم میرم. ای بابا عروسک من، کی گفته منو ول میکنی میری؟ بعدم من به ناصر و مادرش گفتم که من هر 2-3 روز یه بار میام پرنسسمو میبینم. بله
مگه کسی میتونه نظر من دخترمو ببینه؟ ولی مامان کی مراقب شما باشه ها؟ میدونی که خیلی نگرانتونم. عزیز دلم، اصلا لازم نیست نگران من باشی. اگه تو خونه خودت خوش باشی، منم اینجا خیالم راحته. باشه بسه، دیگه نیازی به این گریه‌وزاری نیست. اصلا دخترم نمیتونم اشکاتو ببینم. صورتتو پاک کن. آفرین. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. شیده، تو رو خدا عزیزم، اگه غذا دیر حاضر میشه برم یکم استراحت کنم. خالد همینجا وایسه دیگه. اگه تو بری بیرون منم میام بیرون باهات. از دست تو شیده، تو رو خدا عزیزم، تو این خونه خبری از جن و پری نیست. باور کن اگرم باشن نمیتونم بلایی سر تو بیارن. کسی میتونه چیزی به تو بگه؟ من تا حالا تونستم، اون بیچاره هم جرأت ندارن. من اصلا حوصله این شوخیاتو ندارم خالد. همه ی حواسم فقط به اینه که فؤاد چجوری از اینجا بره و دیگه برنگرده. نباید اونو ببری. وقتی گفته من جایی نمیرم پس حتما نمیره. نظر منم اینه که مجبورش نکنی. عصبانی میشه، خیلی هم لجبازه ها. به ما هم میگه شما از اینجا برین، خودم اینجا میمونم. از اینجا که باید حتما بره، چون این اجنه ولش نمیکنه. از دست تو شیده، نمیدونم برای چه حرفاتو باور نمیکنم. من همه اینا رو با چشم خودم دیدم خالد. تو میخوای اینجا بمونی؟ خب بمون، ولی من و بچه‌م از اینجا میریم. حتما یه نفس راحت میکشیم. خیلی خوب بابا، هر کاری دلت میخواد بکن، ولی غذامو بیار، از گشنگی دارم میمیرم. حاضر شدی. تو بشین من غذا رو بکشم. برای چی اومدی دلنواز؟ چرا منو تنها نمیذاری؟ تو دیگه الان آزادی. از اینجا برو. چرا ازم ناراحتین خانم کوچیک؟ هر اتفاقی افتاده تقصیر من چیه؟ همه چی تقصیر توی دلنواز. به خاطر تو خواهرم مرده. اینقدر خواهرمو از لحاظ روحی اذیت کردی، بهش دروغ گفتی، فریبش دادی. من فریبش دادم؟ یادتون نره که لحظه آخر به خاطر شما. چی میخوای بگی؟ یعنی من خواهرمو کشتم؟ به خاطر من خواهرم مرده؟ من اینو نگفتم. نمیخوام همچین چیزی بگم. فقط اینو میخوام بگم که اون فقط نگران من نبود. به خاطر شما هم خیلی ناراحت بود. برای چی به خاطر من ناراحت بود؟ من که همه عمرم حرفاشو گوش دادم. قبل از اینکه چیزی بهم بگه حرفاشو قبول کردم. بعدم آصف و برای این گفتم بیا تو این خونه که بیاد و پروندهشو ببره به یه متخصص خوب نشون بده. من به خاطر خودم که نگفتم بیاد. میدونم، همه چی رو میدونم خانم کوچیک. میدونم شما طبق خواسته حضرت بیبی کاراتون رو پیش بردین، ولی حرفمو باور کنید، من هیچ وقت به دستوراتش بی‌توجهی نکردم. همه خواسته های جایز و ناجایزش رو قبول کردم. شاید عمرش همینقدر بوده، قسمتش هم این بوده که همینقدر پیشمون باشه. داری دروغ میگی دلنواز. تو از دستورات خواهرم نافرمانی کردی. تا دیدی خواهرم مریض شده، ضعیف شده، تو هم خودخواه شدی. تو عشق اون پسر و محبت خواهرم و یادت رفت. آره، ولی این یه حسیه که تو زندگی فقط یه بار برات پیش میاد. اسم این حسم عشقه.
چیزی که حضرت بیبی نه به شما حقشو داد، نه به من. از اینجا برو. من نیازی به دلسوزی تو ندارم. دیگه برو. برای چی نمیری؟ از اینجا برو. برو دیگه. برو دلنواز. منو تنها بذار. خانم کوچک، برو دیگه دلنواز. برو دیگه. منو ول کن. برو. برای چه جوابمو نمیدی؟ از کی دارم سعی میزنم گوشی تو وردار. فکرمو درگیر کردی. اینو قطعش کن. مردم محل چی میگن که چه خبره اینقدر سر و صدا میکنی؟ یعنی چی؟ چرا اینقدر سر صدا میکنی؟ داری عروس میشی. همه این صداها به خاطر عروسی توئه. خیلی خوب، تو حناتو بذار. مامانم بیاد همین حرفا رو خودش میزنه. مامان، من کلیدای خونه قبلیمونو میخواستم. باید یه سری از کتابامو از کمد بیارم. میخوام برم بیارمشون. فقط زودی برگرد. بابات هم میخواد بره. بابا که ماشین داره، مگه خرابه؟ آره، ولی خب چیه؟ من تو خونه تنها میشم دیگه. تو این خونه خیلی میترسم دیگه. تو این خونه خیلی اذیت میشین مامان. از وقتی که اون بلا سر ماریا اومده، از اون موقع خیلی ترسیدم. یه وحشت عجیبی تو این خونه اومده. حس میکنم که انگار از ترس قلبم میخواد وایسه هر لحظه. همه جاش ترسناک شده برام. همش میترسم یه هیولا بیاد همه رو بکشه و بره. همچین چیزی نمیشه. اگه میخواین من تو این خونه نمونم، دیگه نمیمونم. برمیگردیم خونه قبلیمون. جدی میگی پسرم؟ بله که جدی. حتی اگه میخواین الان بریم، من هیچ مشکلی ندارم. الان چه جوری بریم آخه پسرم؟ این همه اسباب این طرف و اون طرف داریم. باید همشون رو جمع کنیم دیگه. اونجا رو هم باید تمیز کنیم. یه کاری کنیم. یه امشب رو هم همینجا بمونیم.
هرچی شما بگین مامان. هر طور شما راحت ترین. منم میرم همه ی وسایلمو جمع و جور میکنم. بعد میریم خونه قبلیمون. باشه؟ باشه پسر گلم. حالا کلیدا کجا؟ برو از تو کمد اتاقم بردار. باش. زود برگردا. چشم. دیگه نگران نباشین باشه؟ باشه عزیزم. من هستم. میرم کلیدا رو بیارم زود برمیگردم. باشه پسرم. یعنی چی؟ کاره؟ برای چی هنوهات کمرنگ شدن؟ اب نداره خوبه. دخترم بیا، من دارم میرم خیاطی، سر راه تو رو میرسونم. باشه بریم خاله. خب واسه چی میخوای بری؟ لباساتو بگو بیارن، همینجا حاضر شو دیگه. مگه خور شدی؟ میرم خونمون که با مامان حاضر بشم بیای. بریم. باشه کارین، دخترم مراقب باش، دارم قفل کن باشه. بیا بریم، عجله کن. چشم. من رفتم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. تو؟ به. ببخشید که چند وقتی نبودم. واسه چی اومدی؟ گفته بودم که نمیذارم با کس دیگه ازدواج بکنی. یادت که هست؟ یادته نه؟ فاد لطفاً از اینجا برو. اینجا هیچ خبری برای تو نیست. 2 روز دیگه عروسی منه. کارینی که میشناختی مرده. مرده؟ بیا اینجا بذار ببینمت. اصلا هم نمرده. خیلی هم زنده ای. حواست هم سر جاشه. تو نمیتونی برای کس دیگه ای باشی. برای هیچ کی نمیتونی الان باشی. دیگه واسه یکی دیگه شدم. فاد تو خیلی دیر اومدی. من حتی اومدم بیمارستان ببینمت، ولی نه تنها هیچ عشقی توی چشمات نبود، حتی نتونستی منو بشناسی. فاد دیوونه شده بودم. برای همین نفهمیدم هر روز کجا میرفتم کجا میومدم. هیچی نمیدونستم. برای همینم این مدت ولت کرده بودم. باورم میکنی که؟ باورم میکنی نه؟ باور میکنی؟ حرفمو باور میکنی؟ بگو. فاد دیگه هرچی که باید میشد شد. شاید قسمت ما هم همین بوده. هیچی نشده. من همونم، تو همونی، عشقمونم همونه. بفرستش پی کارش. بهش جواب رد بده. جواب رد بدم؟ چه جوری؟ مگه دیوونه شدی؟ چیزی عوض نشده؟ همه چی عوض شده. تو بگو چی از قبل مونده؟ آخه چی همه مونده؟ چی این قبله. همه چی. فقط مامانم عوض شده. راضی شده دیگه. خودت اومدی دیدی مگه نه؟ راضی شدن یا نشدن مامانت واسه من دیگه هیچ فرقی نمیکنه. من الان دیگه قبول نمیکنم. مخصوصا مامانم. اون که هیچ وقت قبول نمیکنه. چطور قبول نمیکنی؟ فاد چطور قبول نمیکنی؟ لطفاً دارم التماست میکنم از اینجا برو. لطفاً از اینجا برو. من نمیتونم عمرمو با بی‌آبرویی بگذرونم، میفهمی؟ به خاطر رفتار مادرت دارم از کل دنیا حرف میشنوم. فاد پس لطفاً از اینجا برو. حس میکنم که خواهرم از یه اتاق دیگه بیرون میاد و به من میگه خواهر غذا تو خوردی؟ پاشو خواهر
امروز این دعا رو بخون. خواهر، دعا بنویس. همش توی گوشم فقط صدای اون داره میپیچه. صبر داشته باش جهانارا. حضرت بیبی درست خیلی عصبانی میشد، ولی تو رو خیلی دوست داشت. عین یه مادر. من عشقش رو دقیقاً همونطوری حس میکردم که یه دل عاشق دل یه عاشق دیگر رو درک میکنه. زندگی من الان پوچ شده، برام پر از ترس و وحشت شده. وقتی خواهرم زنده بود من حس میکردم خیلی تنها، ولی تازه فهمیدم که تنهایی چیه. برای چی فکر میکنی تنهایی؟ من قبول دارم هیچ کس دیگه ای نمیتونه جای حضرت بیبیو بگیره. همچین محبتی غیر ممکنه. ولی جهانارا، من هستم دیگه. تا وقتی هم که من هستم هیچ وقت نمیذارم تو زندگیت احساس تنهایی کنی. بهت قول میدم. تو چقدر خوبی آصف، ولی خواهرم باهات خوب تا نکرد. مگه چی کار کرد؟ درست میگفت، درست فکر میکرد. دقیقاً عین یه مادر. مطمئن باش من هیچ وقت از هیچ کدوم از حرفاش ناراحت نشدم. اون صلاح تو رو میخواست. داره. فقط از یه چیز غصه میخورم که منو خوب نشناخت. یا شاید ممکنه برای تو یه فکر بهتری داشته. باور کن جهانارا، من حس میکنم که فهمیده بود من چقدر دوستت دارم و برای همین منو ازت دور میکرد. خواهر میخواست که منم مثل خودش بشم، به مردم خدمت کنم، ولی من که مثل اون نیستم. خواهر تونست رویای پدرم رو زنده نگه داره. ببین، هیچ شکی توی نیست. داری کاملا درست میکنی. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.